این چقدر زیباست. ضبطی؟ بله. خب فکر کنم زیاد احتیاج به معرفی نباشه. از معماری این سابات قدیمی مشخصه که در استان یزد هستیم، شهر تاریخی اقدا، شهری چند هزار ساله با خونه‌های کاهگلی و معماری اصیل ایرانی، مثل همین ساباتی که الان داریم ازش رد میشیم. فکر کنم خب تاریخی باید 300-400 ساله داشته باشه و اومدیم اینجا با دوستانی هماهنگ کردیم با جناب آقای ابراهیم زاده از بچه‌های فعال گردشگری در بومگردی انار و دوستان هماهنگ کردیم که اقدا رو بهتر ببینیم، بهتر بشناسیم و با شما به اشتراک بذاریم. درود بر شما. خب همه هستیم؟ همه نیستیم.
پیاده میریم دیگه. این دیگه باغگردیه دیگه. بریم حال کنیم. اگه ماشین میومد تو باغ من شما رو شخصا با ماشین میآوردم. سلام، خوبی؟ بتونیم که 100% بیان همه. بله حتما. شما خوشگل باشید من خوشگل میگیرم. خوبید خانم؟ خوردن و زمین جزی از زندگیه بابا. چشم میدم به شما، خدمت شما هستم، من مخلص شما هستم. این باید بغلش. خب بریم دوست. بریم. دوربین خوش اخلاق. بای بای. آبانبار حاجی محمود میشه اولین آبانباری که شما توی حصار میبینید. آبانبارا هم که میدونید با آب زنده. همه آبانبارای اغدا الان آب داخلشه ولی قابل مصرف نیست دیگه. آبانبار از یه تایمی دیگه منسوخ شد و گفتن که عامل اصلی انتقال وبا هستن و از کار افتاد دیگه، کسی نرفت سمتش. صرف این که باید، چون از جنس ساروجه باید آب داخلش باشه، آب پشت صد رو میارن و داخل اینا میریزن و آبدار نگهش میدن که سازه از کار نیفته و زنده بمونه. آبش ندید. دروازه اصلی ترین دروازه شهر که فقط نفر واردش میشد. عین ما گفتم بهتون دروازه پشتی که اون بالاست، شتر و کاروان ها از اون ور میان داخل. اون دروازه که انتهای کوچه خونه شیرین خانم اینا بود مستقیم، یه دروازه هم اونجا بود. اون دروازه مخصوص بازاریا بود و این دروازه اصلی. دروازه اصلی شهر مشرف به کجا؟ به جاده ابریشم. همون جاده راه شاهی که گفتم بهتون که ترانزیت شمال رو به جنوب متصل میکنه، همینه، این خیابونه که بعدش اون لاین اضافه شد و اون شد خط سنتو بهش میگن و خط اصلی ترانزیت. در واقع ابتدا اینجا بود. یعنی تقریبا تا 100 سال پیش کامیون ها، ماشین ها، اتوبوس ها از اینجا رد میشدن، یعنی از تو شهر رد میشدن. بعد اینا رو آوردن بیرون و از اون ور انتقال دادن. این نزدیکی این دوتا کنار هم دیگه باعث شد که اون اقتصاد بیاد داخل، کاروانسراها بیان اینجا، کاروانی‌ها بیان داخل و تجارت اینجا فعال بشه. این دروازه اصلی بهش میگن که این شکل و شمایل اصلی. سربازا داخل برجک‌هاش اونجا از شما سوال میپرسیدن که کی هستین و از کجا اومدین و بعد دروازه برای شما باز میشد. در این دروازه کجاست؟ توی موزه یزد نگهداری میشه. یه در بزرگ قدیم. آتشکده مهربانی فقط همون شیعه رو مونده ازش. میبینیمش یه 4 دیواریه. خود زرتشتی ها میدونن که اینجا مال مهربانوه و میان اونجا چیز انجام میدن. یه سری عکس اینجا داریم، اینا رو هم ببینین. شاید بعضیاشو نتونین شما ببینین. اولی که هتل اناره، توشین شما. بعدیش میشه چی؟ بادگیر مطبخ‌های قدیمی. اونه خانه کوچک که مربوط به قرن 9 که بهش میگن خانه شیخ کمپانی حتی. بعدیش میشه خونه امیری ها که ته کوچه خونه میرزا رضا کرمانیه و کلید رو به همینا میدن خانواده‌شون. بعدی میشه بازار اغدا، بعد هتل خالو میرزا، بعد آبانبار فاطمه خان. آبانبار فاطمه خان حالا شاید توی گشتمون نبینین شما.
آب انبار فاطمه خان میشه بزرگترین آب انبار اقدا که بیرون از حصار شهر. فاطمه خان یکی از دخترای خان قاجاری اینجا بود که درخواست ساخت، یعنی سرمایه و پول ساخت بزرگترین آب انبار رو میده و میگه بسازین اونو، بیرون از حصار بسازین و بکنینش وقف رهگذری که بیرون از این حصار دارن حرکت میکنن. اینم میان این بزرگترین آب انبار شهر رو میسازن. مقبره پارسبانو یکی از دختران یزدگرد سوم. ما کیو داریم اقدا؟ مهربانو رو اقدا داریم که میریم میبینیم. پارسبانو یه روستا بالاتر از ماه توی زرجو. نیکبانو چکچکه. قلعه تاریخی یغمش، این قلعه بالادست اقداست و تو منزل بعدی به سمت ورزنه اصفهانه. گنبد گلدسته مسجد جامع که آتشکده قدیم بوده. کاروانسرای ابوالقاسم رشتی جزو 999 کاروانسرایی که توی ایران ساخته میشه، یکیش اینه که به دست ابوالقاسم رشتی ساخته میشه. داستان 999 هم جالبه. شاه عباس یه آدم تجملی و خیلی آدم چی بگم بهش، نه اصلا کلا آدم تجملاتی بوده. میاد میگه که من میخوام یه کار خیلی بزرگ انجام بدم که اسمم موندگار بشه. وزیراشو جمع میکنه، اون آدمای دانشمند رو جمع میکنه، میگه چه کاری بکنم شما بگین. یه نفر میگه کاروانسرا سازی کن. کاروانسرا برمیگرده به قبل از این دوایر، یعنی یه تاریخ 2500 ساله پشتشه، اما تخریب شدن اکثر. میگن که کاروانسرا سازی کن. میاد چیکار میکنه؟ میاد میگه که چقدر بسازم؟ یکی میگه 1000 تا بساز، میگه 1000 نه. چرا؟ میگه بسازین 999. چرا؟ چون 1000 لفظ ساده است. 1000 میگن 1000 تا ساخت، ولی اونجوری میگن 999 تا. الان قیمتا رو دیدی فری میذارن، میگن 0999 تو اصلا گیج میشه کی به کیه، به اون سم نزدیک ولی اینوریش رو میبین. این هم همونه. میاد 999 تا ساخته میشه با یکی که دوباره اینم میان اسلامیش میکنن، اون یکی هم میذارن اون ور، میگن این یکی هم این 909 تا اسماء الهی هستن، اون یکی هم که خود خدا باشه. این مدلی جمع میکنن کار رو توی اسلامی طورش. اما این 999 تا ساخته میشه به دست کی؟ به دست بازرگان ها. چرا؟ چون مسیر ابریشم رو میشناسن و میدونن کجاها نیاز به کاروانسرا. یکی از اون بازرگان بزرگ ابوالقاسم رشتیه. قبل شروع کردن مسئله سپتامبر جلوگیری برای همه توضیح داده. خیلی جالب بود. فرایند آبیاری رو بگم. مثلا چجوریه اینجا. این 5 هکتار آب و زمین کشاورزی که اینجا وجود داره رو چجوری آبیاری می‌کنه. این مجموعه‌ای که اینجا هستش رو بهش میگن چی؟ بهش میگن صفه. حوض صفه، خود صفه، آب انبار صفه و این مجموعه صفه جاییه برای دشتبان‌ها، برای کشاورزا. میراب در واقع اینجا میشینه توی گذشته و با سبوتشت یا سبوکاسه که میگن حقابه رو مشخص میکنه برای بقیه. یعنی در ابتدا بهشون حقابه داده شده و اینجا ساعت آبیاریشون رو با سبوتشت معین میکنه. سبوتشت فرآیندش رو میدونی هیچ کدومتون؟ میدونین شما؟ یه فرآیند جالبیه. آره. آفرین. یه تشت آبی رو داشتن کنارشون و یه کاسه که ته این کاسه یه سوراخی داره. کاسه رو که میذارن رو تشت، آب از این سوراخه وارد کاسه میشه
و یه تایمی طول میکشه که این پر بشه و بشینه کف. اون تایم آبیاری شماست توی هر واحد کرتتون. یعنی چی؟ یعنی شما میگی من 3 سبو آب دارم. این سبو یه اندازه خاصی داشته. توی منطقه اقدا سبو چقدره؟ 12 دقیقه است آبش. یعنی 12 دقیقه طول میکشه سبو پر بشه بشینه پایین. 12 دقیقه طول میکشیده این سبو پرشه بشینه پایین. شما میای باغبون دیگه میشناسه میراب شما رو دیگه، کاسه رو میذاره داخل، 12 دقیقه طول میکشه میشینه پایین، یه سنگ میذاره کنار، 1 مجدد میاره بیرون میذاره، 2 شما داری آبیاریتو انجام میدی. 3 که رسید قبل از اینکه بشینه کاسه به کف یه صدای خاصی رو در میاره. صدا خیلی شدیده، من نمیتونم دقیقش رو در بیارم، یه هویه اینو در میاره. شما اگه ته باغم باشی تو این 5 هکتار صدا رو میشنوی و میدونی که آب شما تمامه. در آب رو میذاری، نفر بعدی آماده است، در باغش رو باز کرده، در یعنی خروجی آب رو باز کرده، اون میاد و آبیاری رو انجام میده. فهمی چی میشه؟ و مجدد این سیستم به روز میشه برای آدم جدید. این حالا 10 تا سبو آب داره، این 10 تا رو میشماره و همون حرکت رو انجام. این شیوه آبیاری. اما قدیمی تر از این آبیاری به توسط چی؟ ستاره. یعنی اینو هم داشتن اکثر میراپا، اکثر اونایی که تو مکتب درس میخوندن فرآیند نجوم رو هم یاد میگرفتن، ستاره شناسی رو داشتن. خیلی هاشون میگن ما تایم نمازمون رو با ستاره تنظیمه. معتقد بودن یه ستاره است اینجا که باعث میشه که رنگ انار برگرده و رنگ انار از سفید، رنگ دونه انار از سفید بشه قرمز و یعنی انار رسیده است و آماده برداشت. اون ستاره چیه؟ میدونی؟ نمیدونی؟ چیش؟ بهش میگن ستاره سهیل. ستاره سهیل ما چون تو این نیمکره هستیم افق کوتاهی داره. افقش یعنی زمانی که میاد توی آسمون و میره 5 دقیقه طول میکشه. خیلی طول بکشه 10 دقیقه است و سریع میره پایین. اونا فصلش که از نیمه اول آبان ستاره قابل رؤیت تا نیمه اول آذر. از نظر انار هم که بخوایم بشناسیم، انار تقریبا از آبان شروع میشه به سمت رسیدن میره تا آذر. یعنی از مهر یه گوشه‌ای شروع میشه و میاد به سمت آذر. اوجش تو آبان. توی مهر ما انارهای پیشرس رو داریم. خب مثل چی؟ انار شیرین، شیرین عقدایی، میخوش. این 3 گونه اناری هستن که توی مهر میرسن. اکثر باغا 1 یا 2 تا این درخت رو دارن توشون. اناریه که مورد پسند خودشونه، نمیفروشن، کسی هم نمیدن زیاد. انار شیرین رو دونه سفید، طعم شیرین مثل قند. بعد میایم توی آبان، گونه اصلی اناره دیگه، یاقوتی اونجاست، زاغ اونجاست، میخوش اونجاست، زاغ میخوش اونجاست و انار خاتونی. اینا توی آبانن. و انارهای زیر درختی یا سر درختی که میگن، اینا رو نمیچینن تو آبان، میذارن تا آذر. کارمند بودیم. باغ شماست؟ قابل نداره، بیا اینو میاره دیگه. به دست شما درد نکنه. بازار مشترکه. خیلی محبت فرمودین. بیا چرا ایوان بفرمایید. قربون شما. خسته نباشید.
میگم بعد شما ما ایشون بگیر ما 3-4 نفر میریم سریع تمام. احوال شما حالتون خوبه؟ سلامتی انشالله. ما خوش آمدید. قربون شما سلامت باشید. باستانی عرض کنم که بله از عهد هولاکوخان مغول اقدا خواجه نصیر طوسی، من خودم فرهنگی ام. خواجه نصیر طوسی اومده اینجا هم گبرنشین بوده، زردشتی بودن. بعد در یک شب اینا مسلمان شدن و به ازدواج هم در آمدن و عقدار بوده، عقدگاه بوده، حالا شده عقدگاه بوده. بله. آثار باستانی بسیار خوبی داشته، خیلی‌هاش متاسفانه بی توجهی از بین رفته. متاسفانه. یعنی اگر اینا را بازسازی کرده بودن، ارگ بم هم مهمتر و قوی‌تر بود. برج‌های خوب قلعه داشته خراب شده. یه برج خواجه نمک داره خیلی خوبه. رباط شاه عباسی داره خیلی قشنگه. بله. 2-3 تا هتل هم بازسازی کردن، اینا هم داره. انارش هم در بله. شما آقای محمود افخمی. آقای افخمی مهمترین محصول اقدا انار اقداه، ولی متاسفانه حالا چند سالیه یه آفتی اومده اقدا. این مگس مدیترانه‌ای این دنده انار رو نیش میزنه. این مگسا که میره تو انار نیش میزنه. انار از درون لجن میکنه. حتی این انار گوسفند هم نمیخوره. نمیخوره. مرغ هم نمیشه بخوریم. حالا انشالله سهم زدن و تا حدی جلوگیری شد. الان این انارا که مشکلی نداره برای چی؟ نه اینو نه. آقای افخمی دقت کردن ماشاءالله تمام بافت خونه‌های حتی خونه‌های عادی مردم هم کاهگلیه. بله کاهگلی بوده. تو ببینید جناب، توی کاهگلی بافت قدیمی اقدا طوری همه بادگیر داشتن. تابستونا بدون پنکه، بدون کولر خنک بود، راحت زندگی میکردن. زمستان هم با همین آتش منقل و با همون هیزم خودو گرم میکردن. تابستان هم خنک بود. ولی متاسفانه در اثر بی‌توجهی اون آثار باستانی خیلیش نابود شده. تو هم زندگی نمیکنن. بعضیا بازسازی کردن ولی بیشتر اهالی اقدا از اقدا بیرون رفتن، شهرک زدن. شهرک هم جدید دو خیابان‌بندی و حیف اینا که خونه‌های اینا خراب. واقعا این دیگه بناش گیر میاد، نه خشتش گیر میاد. بله. خب انار کوچولو ببینم. بسیار زیبا. خندان. خب از کجا تشریف آوردین؟ تهران. شما بسیار زیبا هستید خانم. بزرگوارید شما. که سلامت باشید. زنده باشید. خدا سلامتی بده شما. الان رو جمع می‌کردن. خانم‌ها 7-10 نفر دور هم جمع می‌شدن و با این چوبایی که از درخت انار از قبل آماده کرده بودن پشت انار رو می‌کوبوندن. یه نفر انار رو باز می‌کرد، انار ترکیده رو باز می‌کرد و اون خانمایی که بودن می‌زدن روی چوب و می‌زدن پشت انار رو با اون چوب انار رو دون می‌کردن. بعد که 7-10 تقار پر از دون می‌شد، یه نفر پاشو می‌شد. چیکار می‌کردن؟
کم کم می‌موندن تا تعطیل پای دیدن خدا قوه قربانشون سلام چیکار می‌کنی؟ تمام می‌رسونه دیگه آخراشه دیگه ره؟ تموم شد بسیار قدم شما خوب بود دیگه تموم شد سلامت باشی یه دونه میخندم اما میکنم اون بر از همون به بار میومد تو این خونه قدیمی ها که میرم که مخروبه شده میرم یک کوچه دوره‌ای از رب انار گذاشته شده اونجا یاد این رب سفت شده که سرد شده اون صابونه خوب این مجموعه اتاق مادر بزرگ من بوده بله که تخریب شده بود و کلا چیزی ازش باقی نمونده بود. اگه بخوای عکس‌های اولیه‌اش رو ببینید تو امارات مهربان تونستان می‌تونید عکس‌های اولیه چیزی که بوده و چیزی که شده رو ببینید. کجاست همینجا سلام؟ عکساشو تو امارات تو اینستا امارات مهربان. بله بله بعد اومدید اینجا واسازی کردید اینا و کلا اینا اضافه شده. آها اضافه شد با یه معمار قدیمی 85 ساله اینا رو برام ساخت و بازسازی کرد. یعنی قبلا نداشته؟ اصلا نداشته تا این دیوار بوده. این تاخچه ها رو ما نگه داشتیم از قدیم. تاخچه مشخص است. خدمت 600 ساله داره. آها 600 سال دوران است. صفوی تقریبا. قبل از صفوی. بله قبل از صفوی. بله بسیار عالی. و اگه تشریف برید داخل هم که میتونید بریم صفحه بفرمایید. خشتی بله برید سلام درود بر شما. درود بر شما. قربان شما. برید بفرمایید. بفرمایید اینجا آتش‌نام خیلی به هم ریخته. اشکال نداره حالا تعمیر کردن دیگه. اینجا امارات مهربان. تشریف بیارید. اینجا شما میتونید سقف خشتی رو ببینید. خشت و گل با خشت و گل سقف زده شده. بسیار اونایی که به معماری آشنا میدونن این خشتا هر کدوم شاید 7 کیلو 8 کیلو 10 کیلو وزن داشته باشه و با گل اینجوری سقف خورده. و این قوسه رو این هنا رو چه هنرمندانه در هنرمندی قدیم بوده. این دیوارهای ما یک قسمتش اونجا ببینید دیوار بینشه دیوار بیرونیمون همه 1 متر فاصله داره. یعنی دیوارمون 1 متر عرضشه. بله. این باعث میشه که تو زمستان تشریف بله. میارید بدون بخاری گرمه تو تابستان هم بدون خنک کننده خنکه. پس جناب آرامش کامل. این سقف خشتی‌ها هم به 600 سال پیش بوده دیگه. بله بله این دو تا اتاقمون مربوط به 600 ساله پیش. بسیار عالی. و فکر می‌کنید کی حاضر بشه؟ آماده است دیگه. دیگه آماده است. آماده است. فقط ما تجهیزش داریم می‌کنیم. شاید تا یک هفته دیگه آماده است. بسیار عالی. خدا قوت دست شما درد نکنه. ان شاء الله ممنون متشکرم. فریزر مخصوص باید برای اونا داشته باشه. حالا ما تقریبا 2-3 تا عقبمون رو می‌ذاریم. خب دیگه الان
میرسیم به این سازه کلک. کلک تو لغت به معنی منقل یا آتشدانه که توی گذشته توی هر محله زرتشتی یه دونه از این کلک ها وجود داشته. کلک ها کار روشنایی و چراغ محله رو داشتن. اینجوری بوده که یه نفر بانی می شده و می اومده داخل این کلک آتیش رو برپا می کرد و مردمی که توی این محله بودن می اومدن پای آتیش و دور هم جمع می شدن، حرف می زدن، گپ می زدن و یه پای هم نشینی رو داشتن. بله. که بعدش آتیش که فروکش میکرده، یعنی شب به اون درجه خودش میرسه و آتیش فروکش میکرده، مردم متوجه میشن که دیگه باید کم کم برن سمت خونه. زمان بندی هم براشون مشخص میکرد. دقیقاً. هر کسی میومده با خاکانداز میزده زیر زغال رو هم با خودش میبرده. حالا یا برای کرسی، تنور و کارهای دیگه اگه داشتن. پس هیچ چیزی توی کبیر دور ریختنی نیست. برای دادن اکسیژن و هیزم و فلان اینا داخلشه. خب میایم جلوتر تا میرسیم به یه سازه چوبی به اسم ایمن بست. همین چوبه. همین چوب. تقریبا گفته شده که 700 سال اینجاست. چوب درخت توته، بسیار مقاوم و اینکه کاربردش اینه که در گذشته اگر من با شما توی جایی از این ده درگیر می شدم، اون آدم ضعیفه من بودم، از دست شما فرار می کردم و خودم رو می رسوندم به اینجا. مادامی که من میام پشت این چوب، من در امان بودم و شما دیگه حق تعرض به منو نداشتی، نه فیزیکی نه کلامی. من نمیتونستم اینجا وایسی تا من بیام بیرون. درگیری ما کامل تموم میشد. شما میرفتین و من میرفتم. چه حکمتی بوده این چوب؟ یعنی معتقد بودن که توی حریم عبادتگاه، چون اینجا مسجد جامع است، درگیری و نزاع جایز نیست و درست نیست و امان در واقع جوری امان میداد این مکان. امان میدادن بهشون. و این چوب مرز بین اون جای ناامنی و جای امنی بود. مرز بین خیر و شر شده این چوب. بازار قدیمی داره؟ بازار قدیم، بزرگترین، طویل‌ترین و سرپوشیده‌ترین بازار زمان خودش که گفته شده 140 کسب داخل این بازار فعالیت داشتن توی قدیم و تماما صنایع دستی. متاسفانه از 200 سال به این ور تقریبا مغازه از کار افتاد. و چرا؟ چون علم و هنر این کارها نتونست سینه به سینه بیاد جلو. بعضم پدر فوت شد و این هنر موند و به بچه به ارث نرسید. بعضم مهاجرت کردن و حالا اتفاقات همچنینی باعث شد که اینجا متروکه بشه. خیلی از مغازه ها درشون بسته شد، پلم شدن. یعنی الان ما تو همین بازار هستیم؟ ما تو بازاریم، بله. این راسته اصلی بازار. چه معماری زیبایی هم داره. تقریبا گفته شده که از دوران اولاکو یا ایلخانی شکل و توسعه گرفته. میریم سمت حالا مغازه هم که این زیر هستن رو بهتون میگم که بعدش. بله. قدیمی ترین دری که اینجا موجوده در مسجد جامع. قدیمی ترین در چوبی اینجا و همون شکل و شمایل اسلامی خودش. قدیمی ترین و قشنگ ترین در موجود توی عقل. واقعا هم زیباست. چه به احجام و قرینه کاری و خیلی شیک هم. بله. کار دسته این نازه؟ بله کاملا کار دسته و بالا هم یک کتیبه داریم به خط کوفی. یعنی ما اون بالا بله فکر میکنی این خط دوره اسلامیه، یعنی چقدر باید باشه این قدمتش؟ میتونیم بخونین شعر رو؟ نه. نوشته غرض نقشی است که از ما باز ماند که هستی را نمیبینم بقایی. شعر سعدی. به به چه جالب. یعنی فقط تأثیر شماست که باقی میمونه، خودتون رفتنی هستید. خوب باشی خوبی میمونه، بد باشی بدی میمونه. چه جالب. از سعدی بله خورده. و تاریخ اینجا گفتین مسجده؟ در میگرده این در به دوره قاجار به این سمت تقریبا. از اون تعداد مغازه‌ای هم که گفتم، حالا قدیمی تراشون مغازه کلندون سازی. کلندون یا کلیدون همون کلیدان‌های چوبی هستن که تو همین حفره‌ها کار گذاشتن. اینجا استادکارش مدلی میساخت از کلندون که کلیدش به هیچ در دیگه‌ای نخوره. کلید متمایزا مال همون کلندون بود. یعنی گذشته از کار صنعتی خیلی کار هنری هم بود. کار هنری خیلی سختی باید رو چوب انجام میشد که این اتفاق بیفته.
چون همهش با زائده هایی که چوب تراشی شده داره انجام میشه. بله. مغازه مازاری که کارش تولید حنا و پودر رنگ بود از چیز، بله. کار بافی، پشم ریسی، آسیاب که اینجا جزو آسیاب بود و خب بعضی این مغازه ها متروک شدن، یه عده‌شون شدن موقوفه و از بین رفتن کم کم. میرسیم به میدون کوچیک اغدا. میدون کوچیک اغدا معتقدن که هسته مرکزی اغدا بوده در گذشته. همینجا. یعنی میادینی بود، میدونی بوده که جشن‌های بزرگ اینجا انجام می‌شده و خب خونه‌ها دایره‌وار دور این میدون شکل گرفته و رفته عقب. خونه‌های نزدیک به این دایره، ثروتمندان، خانها، خانزاده‌ها و بازرگان‌ها و هر چقدر عقب می‌رفتیم فقیرترها و حالا نیازمند. بعد تو دوره قاجار این شکل قجری رو به خودش میگیره. تمامی میدون‌ها اگه دیده باشین این شکل رو دارن و این فرم رو دارن دور تا دورشون. این شکل قجریه، شکلی که از دوره قاجار وارد شد و میشه گفت که تو دوره قاجار اومدن منصب و جایگاه دادن به خانواده ها و گفتن که مثلا خانواده کریمزاده داخل این سکو، داخل این قسمت، خانواده احمدی داخل اون سکو، به همچنین و خانم ها طبقه بالا مراسم ها رو نگاه کنن. توی این میدون مراسم نخل گردانی انجام میشه. مراسم چی؟ نخل گردانی. آها. و خیلی هم با شکوه اون مراسم اینجا، چون میدونی خورده تنگ، اون نخل بزرگ اینجا و اون توده جمعیتی که میچرخن خیلی خاصه بود و یه دم جایگاه نداره این پایین. آره این وسط کلک، همون کلکه که دیدین به این فرم هسته وسط خالی و داخلش آتیش رو روشن میکردن قبل از اینکه این تیر چراغ مصنوعی بیاد جاش. بله دیگه روشنایی با این بود. بسیار عالی، عالی بود. بفرمایید. به چقدر زیباست اینجا. این کوچه ها جزو قدیمی ترین کوچه های اغدا که میشه توشون رفت آمد داشت. میرسیم به این در. این در متصل به تکیه و میشه در پشت تکیه. در پشت تکیه برای خانم‌ها مقدسه و معتقدن که اگه توی 13 محرم بیان و اینجا در بزنن حاجتشون برآورده میشه. شما اگه به حالت عادی هم اینجا نشسته باشین، دم اذان که میشه پیرزنایی که دارن حرکت میکنن و میرن به حال خود یه دری میزنن، یه صدایی میدن. این پیرزنا همیشه حاجت دارن ته قلبشون و خب این درب رو میزنن و بسیار از عالی. اینجا. این پنجره چیزا مال همینجاست. بله این پنجره هم. الان حسین جان این کوچه که قدیمی ترین کوچه اغداست، چه تاریخی میتونیم بهش بدیم حدودی؟ تقریبا اینها فرمش تو همون دوره ایلخانی شکل گرفته شده. فرم اصلی شهر 600 700 سال تقریبا. بله. و خب این باستابی که حالا خونه ها نو شدن و اینا دیگه معاصر کم کم. بله بعد من همین میگم دورهای مختلف هم اومده مرمت شده، از مثل این خونه‌هایی که دارن زندگی میکنن باز همون به همون شکل قدیم نگه داشتن. به همون شکل قدیم. و خوشبختانه اینجا نمیذارن که سازه‌های جدید رو انجام بده یا تخریب‌های سنگینی. نه الان همین اقامتگاهی که مثلا ما اینجا هستیم ولی دوستمون واقعا زیباست. بله. یعنی شما از هر چیزی که مدرن هم بخواید اصالت خودش رو حفظ کرده با امکانات و اون گذشته هم به دوش میکشه. بله پر درای چوبی و ثبات‌های این کوچه ها، تنگی کوچه ها و این دیوارهای بلند صرفاً جهت فرار از نور خورشید بوده و گرما. مناطق کبیری زیاده بله که تو تابستون. میرسیم به اینجا و این قصه جالبی داره اینجا. توی گذشته تقریبا 50 سال پیش ما دو تا خونه رو اینجا داریم، یکی این بر یکی این بر. بله. دو تا پیرزن اینجا زندگی میکردن. این دو تا رفیق بودن، دوست بودن، اما خیلی میخواستن. اما خب پیرزنان قدیمی بعضا مثلا اون به اون میگفت تو چه چشت کجه، تو چه امری قیافت اینجوری کرد، تو آره رقیب بودن با هم میزدن به تیپ و تاپ. اینا دیگه یاد گرفتن برای اینکه درگیر نشن با هم، از پشت در خونه میشستن و با هم حرف میزدن. یعنی شمایی که اینجا رد میشدی صدا رو داشتی ولی تصویر ازشون نداشتی. پشت در خونه هر کی تو پشت در خونه خودش آفرین با هم صحبت میکرد. با هم صحبت. این خانم که فوت میکنه 2 سال بعدش تو همون روز و ماه این خانم فوت میکنه. ای جان. و شما وقتی سر خاکشون برین روی مزار اغدا، قبرها کنار همه، یه نفر بینشون فاصله است که میگن اونو گذاشتن که اون دنیا اینا به هم نپرن و واسطه گری کن.
این شکایت قشنگی بود. ایشون که یه بچه داشت و از اینجا میرن و در خونه رو تیغه میکنن که آسیبی نبینه. بله اینجا و اینا هستن بچه ها آخر هفته ها میان و خونه استفاده میکنن. بله. بله. مجدد میرسیم به کلک. کلک. پس اینجا میشه یه محله دیگه، یه محله دیگه مربوط به زرتشتی. بس با این حساب تو هر محله یه یه کلک داریم. ما 8 تا محله داریم با 8 کلک. که این کلک ها را دیگه مدرن ساختن، یعنی سنگی ساختن. بله درست شده. میرسیم به این قسمت شهر. اولین دژ شهر که ناکارآمد بود. خب و الحاق میشه این قسمت به دژ اصلی. اضافه شده دوباره. این الحاق شامل بزرگترین سابات اینجاست بعد از ساباتی که توی ناین اصفهانه. اینجایی که الان داریم میریم. بله. به دقیقاً تا ابتدای این کوچه مسقف و به این شکل. یه چیز جالب رو من اینجا بگم بهتون. بله. اغدا چون هنوز جمعیت مهاجر واردش نشدن، اون امنیت و آرامش خاطر قدیم رو داره. و مردم اصولا هم رو میشناسن و در کنار هم هستن. به خاطر همین اکثر خونه ها رو توجه کنید یا نخ تو دره یا کلید تو دره یا در بازه کنید. بازه. و آیفون تصویری یه چیز بی‌معنی اینجا. زنگ رو میزنن، شما تا میخوای ببینید کیه، میبینید تو حیاط خونه است داره یالدان. جالب اون دو تا رو نداشت باشه کلید میذارن روی کلید هست. خب یا نزدیکترین جا به در کلید هست، یه سوراخ اینجا هستش. حالا اینم نشونه از فرهنگ ایرانی و فرهنگ و مهمون نوازن. معتقدن اگر بیاین داخل اگه آبگوشی داشته باشیم آبشو زیاد می‌کنیم، اگه هم غذا نباشه نون و پنیر هست. میرسیم به سابات. سابات محل آسایش باد تحت لفظش. محل آسایش باد. سابات ها گذرهایی هستن که شما رو مسقفن و شما رو هدفمند از یه قسمتی انتقال میدن به یه قسمت. به یه قسمت دیگه. ویژگی سابات به خاطر معماریشه که اونو خاصش میکنه. ببینید این کلیدور پایین رو میبینید. بله. این راه رو عین همین طبقه بالاست و بعد سقف روش اجرا شده. گرما یا نور خورشید میخوره به سقف، اون حرارت میاد تا بالا، اتاقک بالا، اینجا تعدیل میشه، سردیش رو انتقال میده کاگل به پایین دست. به پایین ده. اینجا میشه. انتها رو ببینید تنگ دریچه و اینجا بازه. مثل شیپور کوچکترین نسیمی به وضع خودشون مکش میکنه داخلی. پس دیوار خنک، اصولا قدیمی ها میگن جسم دیوار خنکه یا جسم خونه میگن خنکه. هم دیوار خنک، این باد و نسیم هم 2 برابرش میکنه. اختلاف درجه‌ای که ما گرفتیم اینجا 5 درجه است تو دمای 40 درجه اقدا. یعنی 5 درجه خنک‌تر محسوسه. یعنی شما حس می‌کنی به اندازه 2 قدم از 40 درجه میای تا 35 درجه. دقیقاً حس می‌کنینش. بزرگترین نعمت برای گرمای کبیر. هر سری سکوها اینجا. بله. بهش میگن پیرنشین. پیرنشین. اینجا جای بود این پیرنشینا غیر از جلوی در تو سابات هم بوده. هستش. بله. چون اینجا میشستن یه خود استراحت میکنن زیر این خنکی و بعد میرفتن. به به دقیقاً. یه به حال حس زیبایی هم داره، حس خواستنی داره. اونجایی که من گفتم شما رو هوشمندانه انتقال میده به قسمت دیگه همینجاست. ما رو از قلب شهر آورد خارجی ترین قسمت شهر بدون اینکه متوجه چیزی بشین شما. سلام. دوان دوان تا لب چشم رسیدم نشانه از میون ندیدم تو ای پری